سلام. توی این قسمت می‌خوایم کتابساز هوشمند رو بررسی کنیم، ببینیم که چه امکاناتی داره و چطور میتونیم باهاش PDF رو به یک کتاب اندرویدی تبدیلش کنیم. خب وارد برنامه میشیم. همونطور که می‌بینید حالا من قبلا یک کتاب ساختم، بستن کتابو میزنم. موقعی که شما برنامه رو باز میکنید یه همچین صفحه براتون باز میشه و از طریق این منوه میتونید یه سری دسترسی ها داشته باشید. با زدن روی کتاب جدید یه نام کتاب میخواد، یه نویسنده. برای مثال من اینجا کتاب کوری رو مینویسم، نوشته آقای ژوز ساراماگو و روی تایید میزنم. وقتی کتاب ساخته شد، حالا وقت اونه که مطالبی که اون کتاب داره رو داخل این اپلیکیشن بریزم. میرم روی مطالب کتاب کلیک میکنم و از این به علاوه بالای صفحه سمت چپ یه مطلب جدید اضافه میکنم. اول باید عنوانش رو بذارم. عنوان رو میذارم مقدمه و تایید رو میزنم. موقعی که مطلب ساخته شد، حالا وقت اونه که محتوای اون مطلب رو وارد کنیم. روی مطلب کلیک میکنم. اینجا میتونم متن رو بنویسم و با کلیک بر روی این جهت نوشتن متن تغییر میکنه. حالا اگر کتابتون انگلیسیه و کلا میخواید اون کتاب انگلیسی رو تایپ کنید، خیلی بهتره که از چپ به راست باشه، ولی به صورت پیش‌فرض برای کتابای فارسی همه از راست به چپ یا RTL اصطلاحاً. وقتی مطلب نوشتم دکمه برگشت میزنم و اون سیو میشه. با کلیک روی دکمه مداد میتونم عنوانش رو ادیت کنم، روی خودش بزنم، میتونم مطلب رو تغییر بدم و روی ضرب در بزنم میتونم مطلب رو حذفش بکنم. خب یه مرحله برمیگردیم عقب. مورد بعدی که وجود داره مشخصات کتابه. مشخصات کتاب شامل تلفن تماس، ایمیل، وبسایت و نام کتاب و نام نویسنده است. اینجا میتونید راه‌های ارتباطیتون رو بنویسید که اگر کسی از کارتون خوشش اومد و خواست باهاتون ارتباط بگیره، سوالی داشت، حالا هر موردی بود، بتونه از طریق این راه‌ها باهاتون تماس بگیره. مورد بعدی تصاویر و آیکون‌های برنامه است که شما میتونید از آیکون‌های پیش‌فرضی که وجود داره انتخاب کنید یا اینکه از توی گالری یه سری کارها رو انجام بدید. برگشت رو میزنیم دوباره. مورد بعدی پیشنمایش کتابه که یکی از امکانات جالب نرم افزار پیشنمایششه که شما میتونید قبل از اینکه از نرم افزارتون خروجی بگیرید پیشنمایشش رو ببینید که چجوری کار میکنه و اگه حالا مشکلی در محتوای حالا امور فنیش داره اون موقع بفهمید قبل از اینکه خروجیشو بگیرید. پیشنمایش رو میزنم و روی آیکون کتاب کلیک میکنم. خب یه فهرست داره، داخل فهرست مطالبی که گذاشتیم هست. اینجا پایینش یه سیتینگ داره، میتونم اندازه متن کوچیک و بزرگ کنم، رنگش رو تغییر بدم، فونتش رو عوض کنم و روی تایید بزنم. همه اینا اعمال میشه. این فلشای بالا هم برای اینه که اگر صفحه بعد و قبل داشت اینطوری بتونم راحت تغییر بدم. روی این دکمه هم بزنم وارد فهرست میشه مجددا. ادامه مطالعه یعنی شما هر جایی کتاب رو ببندید و از مطالب بیاید بیرون، اون رو به عنوان مطلب آخرتون شناسایی میکنه و هر بار که وارد اپلیکیشن بشید میتونید روی ادامه مطالعه بزنید و ادامه مطالعه خودتون رو داشته باشید. درباره کتاب همون راه‌های ارتباطی و توضیحات کلیه و خروج که مشخصه تکلیفش چیه. دیگه توضیحی نمیمونه. فقط اینجا یه سری چیزا وجود داره، مثلا کتاب جدیدی که بزنید کتاب ایجاد میکنه. باز کردن کتابی که بزنید میره از توی فایل هایی که داخل موبایلتون دارید. اگر قبلا کتاب ساخته باشید و ذخیره کرده باشید با استفاده از ذخیره کتاب، میتونید کتاب رو باز کنید. بستن کتابم کتاب رو میبنده. اگر خواستید حالا کتابی رو ببندید قبلش حواستون باشه که حتما سیو کرده باشید، چون دیگه وقتی بستید و دیگه سیو نکرده باشید قبلش، دیگه کتابتون از دست رفته و دیگه قابل ادیت نیستش. توضیح دیگه ای نیست، ولی یه مشکلی که حالا اون برنامه‌ساز هوشمند داشت اینم داره. سازندگانش و توسعه دهندگان کتابساز هوشمند نیومدن با نسخه های جدید اندروید این رو سازگار کنند و برای همین روی همه گوشی ها شاید جواب نده، ولی به شدت اپلیکیشن کار راه اندازیه و شما برای اینکه کتاب PDF رو تبدیل به کتاب اندروید بکنید فقط کافیه که کپی پیست کنید. یعنی بیتون کتاب PDFیه، مطلبش رو کپی کنید، بیاید یکی اینجا مطلب بسازید و اینجا پیست کنید. بهتون امکانات تنظیمات و نمیدونم کلا خیلی سریع و ساده میتونید اپلیکیشنتون بسازید که مزیت بزرگ این کتاب سازه. ساخت فایل نهایی هم یه نام پکیج ازتون میگیره که یه چند تا حرف انگلیسی کنار هم بذارید و روی تایید بزنید و کتابتون ساخته میشه و میتونید خروجی بگیرید. ولی خروجیشو میگم چون سازگار با نسخه قبلی اندروید نمیدونم درست کار میکنه یا نه، برای همین
زیاد پیشنهادش نمی‌کنم. امیدوارم که این نرم افزار هم به دردتون بخوره و بتونید یه جایی ازش استفاده کنید.